اسپانسر من و تو تور. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم هتل بلیس دلوکس تو منطقه بلک آنتالیا. تشکر میکنم از شرکت من و تو تور، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبره. جناب آقای مصطفی از بخش فروش، مدیر بخش فروش هستن. امروز همراه ما هستن و اطلاعات از ایشون میگیریم. مرحبا، خوش کردید. خیلی تشکر میکنیم ازشون. امروز وقتشون واسه ما میذارن. وقتی وارد لابی میشیم، سمت چپمون رسپشن اصلیه که چکینا از اینجا انجام میشه. به محض ورود به همراه چمدوناتون و پاسپورت و برگه وچری که از آژانس از هر جایی که در واقع رزرو کردین تشریف میارین اینجا. طبق قانونی که توی همه هتل‌ها هستش، ساعت 2 بهتون اتاق تحویل میدن و روز آخر حتما باید ساعت 12 در واقع اتاقتون رو تحویل بدین. اینجا بخش رسپشن هتل هستش. تقریبا روبروی رسپشن میز گست ریلیشن هست. ساعت 8 صبح تا ساعت 24 قسمتیه که شما کم و کسری اگه توی اتاق داشتین خدماتی خواستین از این قسمت با هماهنگ کنین. هتل 4 تا آلاکارت داره که حالا نشون میدیم بهتون. اونا به صورت اکستراس واسه هماهنگی اونا و هزینه‌اش در واقع با این قسمت باید هماهنگ کنین. اینم بگم این هتل چون زمین بازی بزرگی داره، 2 تا زمین بازی حرفه‌ای داره، گروه‌های بزرگی میاد اینجا. واسه این گروه تورسی توریسم یه استندی گذاشتن هم اینجا هم اونجا. امروز تو این تاریخ خب یکم شلوغه هتل. این استند ورودی ایناست در واقع. واسه نوروز که اینجا گارانتی میشه، معمولا استند تور لیدرها رو اینجا میذارن، دم ورود میذارن. مسافرا که میان چمدوناشون رو این قسمت میذارن تا مراحل چکینشون انجام بشه. بعد که اتاقا رو تحویل گرفتن میرن به سمت اتاقا. اینجا یه رنت کار هم هست واسه اجاره ماشین، واسه مسافرایی که از کشورهای مختلف میان، واسه دپوزیت در واقع کردیت کارت میخواد. ولی واسه مسافرای ایرانی چون کردیت کارت حالا مشکل هست، میگه ما یه مقدار هزینه بیشتر میگیریم، اینجا دپوزیت نگار میداریم. حالا جریمه ای شد، اتفاقی افتاد برای اون و وقتی ماشین تحویل دادین اون هزینه رو بهتون میدن. قیمت ماشینا از 75 یورو از ماشین معمولی هست تا ماشینای وی آی پی با راننده و خدمات دیگه. از اینجا میتونید ماشینم رنت کنید. ولی اون گواهینامه بین‌المللی حتما باید باشه، چون گواهینامه ایرانی لاتین ننوشته، باید گواهینامه بین‌المللی در واقع داشته باشه. روبروی یه دونه هم سالن هست، سالن سرپوشیده 600 نفر ظرفیت داره، یه سالن بزرگی. از اینجا هم ورودی داره روبروی رسپشن واسه مسافرایی که توی فصل‌های خنک یا نوروز میان. اکثر برنامه‌های هتل توی این قسمت اجرا میشه. ادامه بدیم توی لابی ببینیم که توی لابی چه خدماتی هست. این ساختمان اصلی 6 طبقه است. هتل تعدادی اتاق بیرون از ساختمان اصلی داره و تعدادی اتاق داخل داره. در کل 550 تا اتاق داره به همراه ویلاها. 300 تا اتاق که اتاقای استاندارد و فامیلی هستن داخل این ساختمان اصلی هم هستن. عین همین استانداردها و فامیلی ها بیرون هم هست، بهتون نشون میدیم. داخل این لابی یه دونه هم بار اصلی داره، قسمتی که تور لیدرها میشینن و مسافرات منتظر هستن و قسمتی که بار اصلی، بار 24 ساعت است. بریم اونجا رو ببینیم با هم. یه نقشه از قبل اینکه بریم اونجا رو نگاه کنیم. ما الان اینجاییم، تو این ساختمان اصلی هستیم، محوطه هتل ساحل. تعدادی ویلا هستش که خودشون استخدامن و زمین‌های بازی که گفتم زمین‌های بازی بزرگی داره اینجاست و باغ بخش داره هتل. با هم میریم می‌بینیم. یه ساحل بزرگ داره و بقیه امکانات. یه نقشه کلی اینجا هستش که جاها رو در واقع نشون میده. وقتی میریم به سمت بار اصلی، اینجا یک بردی هستش که برنامه‌ها رو زده. حالا توی معمولا ورودی رستوران‌ها و ورودی محوطه برد بزرگی است می‌بینیم، ولی اینجا بازم یه تعداد از برنامه‌های شب، برنامه‌های روز که داخل محوطه، مثلا اینجا آکوا فیتنس هست، ورزش داخل آب ساعت 11 و 15 دقیقه توی استخر اصلیه و برنامه شو ساعت 21:30. حالا اینا متغیرن نسبت به فصل‌ها. یه سری از برنامه‌ها رو اینجا زده.
خب اومدیم بار اصلی توی همون طبقه لابی هستیم. اینجا باریه که 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه، نوشیدنی الکلی و غیر الکلی میده. تعدادی از نوشیدنی‌هایی که جزو کانسپت به صورت رایگان داده میشه رو اینجا داریم میبینیم. توی این تاریخی که ما اومدیم 31 فروردین 1403 هستیم و هتل وارد کانسپت تابستون شده. شما شاید توی زمستون توی نوروز بیاین کانسپت یکم متفاوت باشه، نوشیدنی کم باشه زیاد باشه، حالا متفاوت. توی این تاریخ این نوشیدنی‌ها بین مارکای معروف شیواز هست، رد لیبل هست، جک دنیل هست، ابسولوت هست و حالا مارکای دیگه. اینجا آبجو هم به صورت همون پر کردنی مشقفه داده میشه، شیشه‌ای نیست. اینو خواستم بگم. اینجا بار اصلی در واقع این هتل هستش. اینجا هم یک پیانو هستش که معمولا توی هتل ها ساعت 7 یا 8 بعد از ظهر یک نفر از خود هتل میاد، یک پیانیست در واقع اینجا برنامه اجرا میکنه و مسافرها توی این قسمت ها میشینن و از این برنامه استفاده میکنن. در انتهای همین راهرویی که بار اصلی هست اینجا گیم روم و تیوی روم هم هستش. یک سالن کوچیکیه که یک مانیتور داره و مسافرها میتونن بعضی از بازی‌ها رو مثل نرتخته، مثل ورق بازی و بازی‌های دیگه‌ای که اینجا به صورت رایگانه بردارن و بازی کنن. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. اینجا همون جاییه که ادامه در واقع ورودی است، همون جاییه که گفتم تو لیدرات میشینن. یه ویوی هم از محوطه داره. اینجا هم تعدادی موقع هستش که مسافر میتونن استفاده کنن. طبقه پایین افیس دکتر هست، سینما هست، استخر سرپوشیده هست، یک کافه دیگه هست. طبقه پایین لابی رو هم بریم با هم ببینیم. حمام ترکی طبقه پایینه. بریم پایین. اینجا بلیس کافه است، یک کافه‌ای که نوشیدنی الکلی داده نمیشه، چای و قهوه، انواع قهوه در واقع هست. یه تعداد هم اینجا شیرینی و کیک و اینجور چیزا هست. یه دونه اینجا یخچال داره، ساعت 9 صبح تا ساعت 11 شب اینجا بازه، میتونین استفاده کنین. رایگان جزو خدمات. اینجا پاتیسری هم داخل همین کافه است که ساعت 15 تا ساعت 18 یعنی 3 بعد از ظهر تا ساعت 6 این یخچال هم پر میشه با انواع شیرینی و شکلات به حالت پاتیسری تبدیل میشه و در واقع جزو خدمات هتل میتونین استفاده کنین. از اینجا هم راه داره با محوطه، یعنی قسمت روباز داره که مسافرها میتونن میشینن. حالا ما داخل ساختمون رو ببینیم و میریم بیرون هم با هم میبینیم. اینم قهوه ترکیه که روی شن درست میشه. همینجا جلوی چش شما انواع قهوه ها روی شن درست میشه، شن داغ و مسافرها داده میشه. اینم قسمت روبازه همین کافه است که با هم داریم میبینیم. اینجا تعدادی مغازه هست، عینک فروشی هست، مارکت هست. اینا اکستراست، جزو خدمات هتل نیستش. چون توی همه ویدیو گفتیم، خب اینجا هم میگیم که معمولا قیمت اجناسی که داخل هتل فروخته میشه از بیرون بیشتر. یعنی شما حالا مارکت هتل اینجاست، یه چیز خیلی ساده رو بیرون مثلا یه قیمت بگی، اینجا تقریبا 2 برابر اینا شاید باشه. واسه همین تا مجبور نشدین چیزی نگیرین، مواقع اورژانسی چیز کوچیک بگیرین، خریداتون رو از بیرون از هتل انجام بدین. رستوران اصلی طبقه پایین لابی، بوفه اصلی صبحانه نهار شام. داخل اینجا رو ببینیم. وعده نهار ما الان تقریبا 1 ربع زودتر اومدیم که قبل اینکه مسافر بیاد واسهتون فیلم بگیریم. اینجا رو با هم ببینیم.
همه هتل‌ها برای تست بهداشت و سلامتی غذاها نمونه میگیرن، اینا رو میفرستن آزمایشگاه قبل اینکه رستوران شروع بشه و اگه کوچکترین مشکلی بود فوری اون غذاها رو تعویض میکنن یا در واقع آزمایش‌های بیشتری میکنن. اینجا هم قسمتی که واسه بچه‌های کوچیک جدا شده، طراحی شده، میز صندلی‌های کوچیک، غذاهای مخصوص بچه‌ها. از اینجا هم خانواده‌ها میتونن استفاده کنن. از رستوران که میایم بیرون سمت چپ یه چند تا امکانات هم طبقه پایین است. بریم اونجا رو هم ببینیم. از همون تابلویی که پای ما رو نوشته بود اینجا هم هست. اکتیویتی‌های روزانه رو اینجا نوشته، یه چند نمونه‌اش هم در واقع بزرگ اینجا زده. خب اینجا یه دونه سینما هست، الان بسته است، برنامه‌ش رو ننوشته ولی توی سیزن مطمئناً کار میکنه. از قسمت گست میتونین اطلاعاتش رو بگیرین. اینجا نایت کلاب هست، دیسکو هتل. توی بیرون 2 تا جا واسه برنامه‌های شبانه هستش. معمولاً هتل توی فصل تابستون که هوا گرمه برنامه‌اش بیرونه، همون دیسکوش هم معمولاً تو فضای باز اجرا میکنه، ولی یه دیسکویی هم اکثر هتل‌ها دارن سرپوشیده که بعد برنامه‌های اصلی میان اینجا دیسکوی اصلی این هتل و دیسکو خیلی قشنگی داره. داخلش رو ببینیم با هم. داخل دیسکو خودش بار هم داره. تو ساعتایی که کار میکنه از این بار هم میتونین استفاده کنین. جزو خدماته. گفتم معمولا به این شکله که از ساعت 9 به بعد برنامه‌ها شروع میشه توی هتل ها. حالا یه روز اجرایی برنامه اجرایی، یه روز برنامه دنس، یه روز دیجی پرفورمنس، برنامه‌های مختلف داره. معمولا ساعت 12 برنامه‌های بیرون تموم میشه. برنامه‌های خانوادگی ساعت 12 به بعد تا ساعت 1-2 حالا نسبت به هتل و روزش فرق میکنه، دیسکوها کار میکنن. دیسکو قشنگی. در ادامه اینجا چند تا آلاکارت هست، رستوران هست در واقع. اینجا بلیس لانجه، اینجا آلاکارت ایتالیاییه و یه آلاکارت در واقع خاورمیانه هم اینجا هست. در مورد آلاکارت هم بهتون بگم که هتل 4 تا آلاکارت داره، 3 تاش به صورت اکستراست، یه دونش هم به صورت رایگانه واسه یک سری تیپ های اتاق. فقط اتاقایی که با هم میریم میبینیم یه سری اتاقای ویلایی هستش که فقط اونا اجازه استفاده از اون آلاکارت رو دارن و به صورت رایگانه. واسه بقیه مسافرها به صورت اکسترا. اون اولین رستورانی که با هم دیدیم اون رستوران نیست، در واقع یک باریه که ساعت 6 بعد از ظهر شروع به کار میکنه تا ساعت 12 شب به صورت رایگان مسافرها میتونن استفاده کنن. یه آلاکارت دیگه هم اینجا بود.
آلاکارت هم معمولا واسه وعده‌های شام هستن. توی این هتل به صورت رایگان نداره، شما حتما باید از قبل رزرو کنید، حداقل یه روز قبل. بین 30 یا 40 یورو، قیمتاشون متفاوت. از قسمت گست میتونین این کارو انجام بدین. داخل اینم با هم ببینید. در مورد آلاکارت هم اینو بگم که آلاکارت ها رستوران هایی هستن که داخلشون یک سبک غذای خاصی داده میشه. مثلا آلاکارت ایتالیایی وقتی میگیم غذای ایتالیایی داخل اون رستوران داده میشه و معمولا توی هتل ها چون تعداد میزش کم و محدود نسبت به هتل معمولا به صورت اکسترا هست. حالا بعضی از هتل ها نسبت به کانسپتش شما میتونید به صورت رایگان استفاده کنین یه بار دو بار. بعضی از هتل ها مثل این هتل کاملا به صورت اکستراست و باید در واقع هزینه‌شو پرداخت کنید. در کل آلاکارت ها رستوران هایی هستن که شما مثل بوفه اصلی غذا سرویس نیست. شما از روی منو در واقع غذا رو انتخاب میکنین و اون غذا مخصوص شما درست میشه و واسهتون آورده میشه. اینجا همون باریه که بهتون گفتم. من اول گفتم رستوران، اینجا باره. ساعت 6 بعد از ظهر تا ساعت 12 کار میکنه. الان درش بسته است، نمیتونیم بریم داخل، ولی اونجا یک سنم داره. معمولا هم اینجا برنامه دارن، مخصوصا توی فصلایی که هوا خنک بارونیه یا توی نوروز اکثر برنامه‌ها رو قسمت‌های سرپوشیده میذارن. این داخل هم یک سن داره. فکر کنم موزیک زنده هم اینجا دارن هر شهری. خب الان میریم داخل محوطه، ولی محوطه اصلی نمیریم. اینجا استخر سرپوشیده و حمام ترک هست، اینو ببینید. بعد بریم به سمت محوطه اصلی. اینجا همون جاییه که یکم پیش از اون ور یه کافه رو دیدیم با هم، قسمتی که بیرون میشینن مسافرا واسه اون کافه است. از اینجا به محوطه اصلی راه داره و روبروش هم در واقع قسمتی که سالن بدنسازی، افیس پزشک، حمام ترکش اونجاست. بریم اونجا رو ببینیم بعد بریم به سمت محوطه. خب اینجا که وارد میشیم اونور میره به سمت استخر سرپوشه و سالن فیتنس. با هم میریم. اینجا حمام ترکیشه. توی همه حمام ترکیای هتل ها قسمت سونا و خود حمام ترک به صورت رایگانه، شما میتونید استفاده کنید. خدمات اگه بخواید مثل ماساژ و ماسک صورت و اینجور خدمات ها، اینا به صورت اکستراست که اینجا یه دونه دسک دارن، پکیجاشون رو معرفی میکنن. پکیجای وی آی پی دارن، نرمال دارن، شما میتونید از این تهیه کنید و اون خدمات رو بگیرید. بریم داخل اینجا رو هم ببینیم. اینجا اتاق ریلکس رومه، در واقع اتاق استراحته که چند تا تخت داره واسه استراحت مسافرا. معمولا بعد حمام ترک مسافرا استراحت میکنن. اینجا دو تا سونا داره، سونای خشک که دماهاشون فرق میکنه، یه دونه هم سونای بخار داره. اینا جزو خدمات رایگانن، یعنی شما اومدین میتونین بیاین از این استفاده کنین. این الان خاموشه، معمولا تو تابستون از اینجا یخ میاد، میتونین استفاده کنین. و این هم از این دوشای شوکه، اینجوری که میکشی یهو آب سرد میریزه، از اون سطح دوش شوک اینجا هم داره. دوشای معمولی هم که هست. خب اینجا هم حموم ترکشه، قسمت ورودیشه. خود حموم ترک اصلی اونجاست، یه دونه هم حموم وی آی پی اونجا داره. قسمت حمام ترکی که الان با هم دیدیم، این قسمت هم به صورت رایگانه. این حمام ترکی که الان با هم می‌بینیم به صورت اکستراست. اینجا وی آی پیه. واسه اونایی که پکیج وی آی پی گرفتن میتونن از اینجا استفاده کنن. ولی اون حمام ترکی که الان با هم رفتیم قبل این به صورت رایگانه و مسافران میتونن استفاده کنن. اینجا ساعت 8 صبح تا ساعت 9 بعد از ظهر کار میکنه این قسمت و میتونیم بیاین و استفاده کنیم. اینجا اتاقای نرمال هم داره که فقط یه تخت داره، اتاقای وی آی پی هم داره. اینجا اتاق وی آی پی ماساژه که داخلش یک تخت داره واسه ماساژ و خودش داخل اینجا حموم وی آی پی و سونای وی آی پی هم داره. یعنی داخل اینجا مخصوص این اتاقه.
یک اتاق VIP دیگه که اینجا دیگه حمام نداره ولی به جاش یک جکوزی خیلی بزرگی داره و 2 تا تخت داره. مثلا اتاقای 2 نفره هستن. بغل همینم افیس پزشک هست. بازم توی اکثر ویدیوها توضیح دادیم، اینجا هم یه توضیح کوتاهی بدیم که افیس پزشک واسه کارهای اورژانسی به صورت رایگانه، ولی خدمات بزرگتری بخواید دور از جونتون به صورت اکستراست و شما باید هزینه‌شو پرداخت کنید. ساعت 9 تا ساعت 23 زده. کسی که اینجاست یه پرستار پزشک متخصص از بیمارستان میاد. شما از طرف آژانس یا از جایی که در واقع تور گرفتین بیمه هستین، یه برگه بیمه بهتون میدن. زیر اون برگه بیمه یک شماره‌ای هستش که مال یک کشور دیگه است ولی اونی که جواب میده یک ایرانیه. به اون پیام میدین یا زنگ میزنین. حالا قبل از هر گونه اقدام با تور لیدرتون صحبت کنین. اگه دسترسی نداشتین به اون شماره پیام بدین، بگین که ما مثلا این اتفاق واسمون افتاده فلان هتل هستیم. اونا راهنماییتون میکنن، میگن کدوم بیمارستان برین، طرف قراردادشون کدومه و از این طریق انجام بدین. هزینه واسهتون نداره. اینجا افیس پزشکیه. اینجا فیتنس یا سالن ورزشی هتله که به صورت رایگان میتونین استفاده کنین. روبروش هم آرایشگاه به صورت اکستراست. اگه بخواین استفاده کنین باید هزینه‌شو پرداخت کنین، ولی اینجا رایگان. اینجا هم استخر سرپوشیده هتل که الان کار میکنه. توی زمستون و توی فصلهای خنک مثل نوروز میتونین از اینجا هم استفاده کنین. این دستگاه هم آسانسور واسه دوستانی که معلولیت داشته باشن با این میتونن وارد آب بشن و برگردن. اینجا ساعت 8 صبح تا ساعت 8 بعد از ظهر یعنی ساعت 20 کار. یه استخرم با عمق تقریبا 45 سانتی متر جا هستش. و اما این کافه‌ای که بغلش هستم به صورت رایگانه واسه همین استخر به عنوان ویتامین بار. میتونین از اینجا هم استفاده کنید. معمولا نوشیدنی الکلی اینجور جاها داده نمیشه. خب اومدیم تو محوطه. اینجا همون باریه که از داخل بهتون نشون دادم، گفتم ساعت 6 تا ساعت 12 شب کار میکنه، یه سن کوچیکی هم داره. این همون باره. ما از داخل دیدیم بغل آلاکارتا بودن، از بیرون هم به این شکله. جلوتر استخر اصلی است. از این ور بریم. اینجا یه استخر ریلکس داره که اون ور بهتون نشون میدیم. اینجا استخر اصلیه که برنامه‌های اصلی انیماسیون هم طی روز اینجا هستش. حالا توی هفته هم معمولا توی هتل‌ها یه روز 2 روز یه برنامه‌های خاصی هم داخل استخر دارن، یه پارتی‌های خاصی. این استخر اصلی این هتله. هتل در کل هتل خیلی بزرگیه و اینجوری پهنه. ما از یه طرف شروع می‌کنیم، اونورم یه چند تا بار هست ولی از این ور دور می‌زنیم بریم اونجا. یکی از بارها اینجاست. این بار رو با هم ببینیم. روبروش چند تا میز پینگ پونگ هست. اینا به صورت رایگانه. شما میتونین اون راکتشو از انیماسیون بخواید بهتون بده. اینجا بار هست. یه دونم اونوره در واقع این استخر بار بود. اینجا رو ببینیم بعد بریم اونجا. اینجا یک
حالت رستورانی داره که فقط پیتزا داره، اسکندر کباب داره و وافل داره، سیب زمینی سرخ کرده و یه دروم در واقع یه نوع غذاست اونم داره. اینجا به حالت سفارشیه، یعنی حالت آلاکارتی داره. شما میشینین از روی منو سفارش میدین واسه شما درست میشه. ساعت 1 تا ساعت 5 و نیم اینجا کار میکنه. اسنک بار دیگه داره. میریم اینجا اسنک بار نیست ولی اینجا هم جزو خدماته، به صورت رایگان میتونید استفاده کنید. حتی اسکندر هم اونجا داره میبره همین الان. این بار و اون بستنی که دیدین اینا هم همون ساعت 1 تا ساعت 5 و نیم کار میکنن. اینا هم جزو خدماتن. بستنی بازم توی بارهای دیگه خواهیم دید. اینجا هم هست، توی بار دیگه هم هست. نوشیدنی هم که داده میشه مثل همون نوشیدنی هم که توی بار اصلی که اونجا دیدیم، بار 24 ساعت رد لیبل و شیواز و اینا، اینجا هم هستش. انواع نوشیدنی گرم و سرد اینجا میتونین بگیرید. اینجا بغل همین باری که اومدیم استخر سایلنت، استخری که اینجا موزیک پخش نمیشه، انیماسیون فعالیت نداره و مسافرایی که اینجا میان واسه استراحت میان. معمولا این استخرها مثبت 16 سالن. دلیلش هم اینه که بچهای کوچیکم نیاد که سر و صدای بچه باشه. معمولا اینجوریه. حالا من اینجا تابلوشو ندیدم. تعدادی هم اتاق دور و بر هستش. حالا تو قسمت اتاقا با هم میریم میبینیم. توی ساختمون اصلی یه سری اتاقهای استاندارد و فامیلی هست. یه سری اتاقهای استاندارد و فامیلی هم دور همین استخری که الان اینجا داریم می‌بینید. از نظر امکانات عین همونه. اتاقای استاندارد و فامیلی هایی که هستن عین همونه. اتاقای ویلایی جدا. ولی ممکن اتاقای استانداردتون اینجا باشه، ممکنه داخل ساختمون اصلی باشه. هیچ فرقی با هم نمی‌کنه. که این دور و بر چند تا هست. خواستم اینم بگم. حالا تو قسمت اتاقا میریم اتاقا رو با هم می‌بینیم. این همون میزهای پینگ پونگی که بهتون گفتم به صورت رایگانه میتونید استفاده کنید. اینجا یه دونه استند بستنی هست، الان فعلا راه نیفتاده. تاریخ رو دوباره میگم 31 فروردین 1403 هستیم. چون هتل جدیداً وارد سیزن تابستون شده، یه سری چیزاش حالا ناقصه مثل این قراره توی 1-2 هفته آینده شروع به کار کنه. بستنی توی قسمت‌های مختلف هست ولی این استند هم قراره در واقع اضافه بشه. اونجا امکانات بود ولی از یه طرف بریم به سمت ساحل، برگشتنی امکانات اونور رو بهتون نشون میدم. اینجا یه زمین فوتبالی هست که 2 تا تیر فوتبال هست واسه استفاده مسافراست. همینطوریه، یعنی مسافرا میتونن بیان استفاده کنن یا اینکه توی برنامه انیماسیون یه تایمایی هستش که گروهی مسافرا میتونن بیان با هم از اینجا استفاده کنن. ولی زمین فوتبال حرفه‌ای 2 تا دیگه این هتل داره که خیلی بزرگه، واسه تیم ها هستش. اینجا رو مثلا هتل یه سری فستیوال‌ها، یه سری برنامه‌های خاصی داشته باشه، از این قسمت‌های در واقع مسطح و بزرگ استفاده میکنه. روبروش کیدز کلاب هست. کیدز کلاب اینجا هم یک کیدز کلاب خوبی داره به نظر. بریم داخلش رو با هم ببینیم. برنامه کیدز کلاب رو توی این بوردی که اینجا هست زدن و کیدز کلاب اینجا ساعت 10 صبح تا ساعت 15 کار میکنه و بین 0 تا 4 سال باید به همراه خانواده بچه اینجا بیاد. 4 الی 12 سال میتونین بچه‌هاتون رو بیارین اینجا تحویل بدین و باشون بازی میکنن. کیدز کلاب اینجا هم قسمت روباز داره که الان با هم هستیم، هم قسمت سرپوشیده داره که یک مربی هستش که همراهشون هست و باشون روزهای مختلف بازی‌های مختلف داره. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی، یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. خب ساعتایی که الان کار میکنه 10 تا 12 و نیم، ساعت 2 و نیم تا ساعت 5 و نیمه. این قسمت داخلی و سرپوشیده است. تو اون ساعتی که ما یکم پیش داشتیم در واقع نشون میدادیم بسته بود، یکم منتظر موندیم که اینجا باز بشه، داخلش هم بهتون نشون بدیم.
این ساعت‌ها البته واسه این تاریخه، احتمالاً واسه سیزن تابستون یکم تایمش بیشتر هم بشه. اینم اضافه کنم که اینجا پرستار خصوصی هم داره که ساعتی 40 یورو قیمتش. اگه بخواید توی هر ساعتی که بخواید بچه‌ها میتونین از این پرستار خصوصی هم بگیرین. واسه مسافرایی که میخوان شب دیسکو برن یا حالا هر برنامه‌ای رو برن، اینجا پرستار خصوصی هم هست. ادامه بدیم بریم به سمت ساحل و از اون ور برمیگردیم به سمت امکاناتی که اون ور است. اینجا هم البته یه سری امکانات دارم میبینم. حالا گفتم هتل چون بزرگی از زیر ور باید بریم تا همه امکانات رو نشون بدیم. قسمت ساحلی، خب یه سری ساحلایی هستن که مسافرها میتونن استفاده کنن. یک سری پاویلیون ها یا اتاقک ها هم هستش که اون قسمت البته دارن ساحل رو بزرگترش میکنن. اون پاویلیون ها به صورت اکستراس بعد از قسمت گست یک روز قبلش در واقع رزرو بشه، روش نوشیدنی و غذا سرویسش هم هست، ولی قیمتشون یکم بالاست، 200 یورو و 250 یورو نسبت به تعداد نفرات فرق میکنه. اگه خواستید میتونید از اونها هم استفاده کنید. خود ساحل هم که اینجا هست، ادامه ساحل هم اونجا هست، یک ساحل بزرگه. یک اسکله خیلی بزرگی هم دارن درست میکنن، یعنی قبلا اسکلهش کوچیک‌تر بود، دارن الان بزرگترش میکنن. قرار روی اسکله هم یک باری وسطش در واقع ساخته بشه و از همین پاویلیون ها هم قرار روی اون اسکله گذاشته بشه که الان ناقصه، حالا کامل نشون نمیده. دوباره بگم که این قسمت نورمال، اینایی که واسه آفتاب گرفتن، اینجا رایگانه، مال هتله. اون قسمت پاویلیون ها فقط اتاقک ها به صورت اکستراست. این قسمتایی که اینجا میبینیم و حالا در ادامه خواهید دید، اینا به صورت رایگانه، جزء خدمات هتل. یکی از اسنک بارها اینجاست. اسنک بارها هم ساعت 12 تا ساعت 5 کار میکنن. یه دونه هم اینجا دسک گزلمه داره. گزلمه هم یه غذای محلی ترکیه است که توی اکثر هتل‌ها با هم دیگه. معمولا یک خانم محلی اینجا جلوی چش شما درست میکنه و میتونید بگیرین و استفاده کنین. جزو خدمات هتل هستش. اینو درستش کنم، اسنک بار ساعت 12 تا ساعت 4. من گفتم تا ساعت 5. باری که اینجا هست ساعت 9 تا ساعت 18، یعنی 6 بعد از ظهر کار میکنه. اسنک بار 12 تا ساعت 4. ساعت 11 تا ساعت 16 هم قسمت گزلمه کار میکنه. این هم جزو خدمات هتل هستش. از این یخچالای آب و دو همه جا هستش توی هتل، میتونین هر جا که دوست داشتین بردارین. این پله ها هم واسه بچهای کوچیک گذاشتن که بتونن راحت خودشون بیان اینجا و سفارش خودشون رو بدن. البته نیاز به گفتنش نیستش که توی هتل ها به زیر 18 سال نوشیدنی الکلی داده نمیشه. این اسنک باری که الان اومدیم قسمت پشتش یکی از آلاکارت هست. ما 2 تا از آلاکارت ها رو طبقه پایین لابی دیدیم، آلاکارت ایتالیایی و خاورمیانه‌ای. یکی دیگه از آلاکارت ها اینجاست، آلاکارت ماهی. بعد از ظهر ساعت 7 به بعد که باید از قبل رزروش کنیم اینجا هست. از این قسمت خدمات بده میشه. اینجا هم همون اسکله‌ایه که بهتون گفتم در حال ساخته که قراره توی 1-2 هفته آینده تموم بشه و شروع بشه به خدمات دادن به مسافرها. قراره وسط این اسکله یک بار بزرگی هم ساخته بشه و ادامه ساحل و قسمتی که مسافرها میتونن آفتاب بگیرن. دوباره تاکید میکنم این قسمت‌ها رایگانن، این تخت‌های آفتاب گرفتن رایگانن، فقط پاویلیون‌ها به صورت اکسترا هستن.
مثلا انیماسیون یه روز برنامه‌های خاصی داره، یکی از برنامه‌اش همینه. اینجا تیراندازی با اسلحه بادی هست. هم یه قسمت از برنامه‌های انیماسیون در واقع اینجاست. حالا یه روز اکتیویتی‌ها و برنامه‌های مختلفی داره. گفتم تو اون تایمی که داره، تو اون بردی که زده، اگه تعقیب کنین میتونین تو اینا شرکت کنین بدون اینکه تو این ساعت این برنامه است بیاین اونجا و استفاده کنین. اومدیم قسمت پارک آبی، از این پشتش اومدیم، حالا میریم جلوشو میبینیم. اینجا یه دونه والیبال ساحلی هست. اینم جزو خدمات رایگان، هر وقت بخواید میتونین بیاین استفاده کنین، ولی جزو بازم برنامه‌های انیماسیون هستش که توی تایم‌های خاصی به صورت گروهی مسافرا میان اینجا بازی میکنن. میتونین تو اون تایم هم بیاین. در ادامه دیگه یک هتل دیگه هست. اینجا تفریحات آبی که هست مثل جت اسکی و اینا به صورت اکستراست و همه هتل‌ها به صورت اکستراست. این جزو خدمات رایگان هتل نیستش. معمولاً تفریحاتی که سوخت مصرف میشه مثل جت اسکی اینا به صورت اکسترا هستن. یک سری از موجوداتی که توی این هتل هستش، چه تو ساحلش چه توی خود هتل، اینجا زده. اینجا مثلا لاک پشتا رو زده. توی فصل‌های خاصی، توی تایم‌های خاصی میان اینجا لاک پشتا تخم‌گذاری میکنن و توی تایم خاصی خیلی قشنگه. حالا ما تا حالا نشده فیلم بگیریم که این تخم‌ها از شن در میان و همه لاک پشتای کوچیک برمیگردن به سمت دریا. صحنه خیلی جالبیه. بعد اینجا انواع پروانه، انواع موجودات جوجه تیغی و انواع موجوداتی که اینجا توی این محوطه هستن و عکسشو گذاشته. گفتم خود هتل یک باغ وحش داره، با هم میریم و اونجا رو میبینیم. اینجا هم هتل پاپیلون بلوینه. اینورش اونورش هتل سلکتوم هستش، ولی سلکتوم جدید که در حال ساخته. بغل سلکتوم لاکچری یه سلکتوم جدیدی در حال ساخته که ساختمونش اونجاست، هنوز کامل نشده. اینورش هم که گفتم پاپیلون بلوین هستش. من 6 تا اینجا سرسره شمردم، حالا نمیدونم درست هست یا نه، ولی پارکابی خوبی داره، پارکابی بزرگی داره و نکته جالبش اینه که این پارکابی و استخری که جلوش هست آب گرمه. یعنی مسافرایی که توی فصل و مخصوصا نوروز میان میتونن از اینجا استفاده کنن. الان توی این فصل نیازی چون نیستش، هوا خوبه دیگه، آبشو گرم نمیکنن، ولی توی فصلهای خنک هم این پارکابیه، هم استخر روبروش و هم پارکابی کوچیکی که واسه بچه‌ها در واقع روبروش هست، اینا به صورت آب گرمه. میتونین بیاین استفاده کنین. اینجا یک باری هستش که از دم ورود که اومدیم روبروش، گفتم یه باری از بریم از اون ور دور بزنیم بیایم. این بار اصلیه که بغل استخر انیماسیونه. اینجا نارگیله یعنی قلیون داره. قلیون به صورت اکستراست، توی ساعت‌های خاصی خدمات میده. اونجا زده $30 قیمتشو و خود بار به صورت رایگانه. بریم بار رو از نزدیک ببینیم. نوشیدنی‌هایی که اینجا داده میشه کانسپتش مثل همون بار اصلی لاویه‌ای که با هم رفتیم و دیدیم. نوشیدنی الکلی و غیر الکلی اینجا به صورت رایگان میتونین بگیرین. روبروی همین بار یک سنی هستش که توی این سن هم شبا برنامه هست. هتل 3 تا جا واسه برنامه داره. یکی اینجاست که با هم داریم میبینیم، یکی یه حالت آمفی‌تئاتری داره که الان میریم و یکی هم دیسکو سرپوشیده بود که داخل ساختمون با هم دیدیم. حالا چون تایمش متفاوته، از طریق اون برنامه‌هایی که روی استندا میزنن داخل لابی یا توی محوطه تعقیب کنین که از برنامه‌ها استفاده کنین. گیم سنتر این هتل هم بغل همین بار است که بریم اونجا رو هم با هم ببینیم.
اینجا هم گیم سنتره که گیم سنتر توی اکثر هتل‌ها، یعنی 99% هتل‌ها به صورت اکستراست. یعنی بازیایی که اینجا هست همشون باید بابتش هزینه بدین. اینجا بغل همین سنی که بهتون نشون دادیم و این همون بار اصلی است که پیش استخر انیماسیون بود، یک حالت آمفی‌تئاتر مانند یک سنی هست که اینجا هم یک سری برنامه هر شب برگزار میشه. اینجا هم یک پلتفرم، یک جایی هستش که واسه ورزش‌های گروهی استفاده میشه. الان توی این تایم زده که در واقع یه رقص دارن، یه حالت ورزشی دارن که 2 نفر شرکت کننده است. اون نفر اول معمولا مربی که از طرف هتل و ساختمون اصلی هتل رو از اینجا میبینید. تابلویی که برنامه‌های روز رو اینجا میزنن با ساعت‌ها و محل برگزاریش رو اینجا میزنن. باید از اینا تعقیب کنید که توی برنامه‌ها شرکت کنید. یه استخری هستش با عمق کم که روش هم یه حالت سایبون درست کردن واسه بچه‌هاست که زیر آفتاب اذیت نشه. یکی دیگه از برنامه‌های انیماسیون هم اینجا تو این ساعت هستش، بازی دارته که این دوستان تعقیب کردن برنامه‌ها رو اومدن و دارن تو این برنامه شرکت می‌کنن. بغلش هم همین میزهای پینگ پونگی بود که یکم پیش بهتون نشون دادیم و اونجا زمین بازی بود که بهتون گفتم. اونجا هم الان بازم یک برنامه انیماسیون دیگه شروع شد به صورت گروهی، اومدن دارن اینجا مسافرا فوتبال بازی میکنن. تایمایی که خالیه هر وقت شما بیاین میتونین بیاین بازی کنین، جزو خدمات هتله. ولی اگه بخواید به صورت گروهی بازی کنین با مسافرای دیگه، سر اون ساعتی که انیماسیون برنامه‌ریزی کرده بیاین، میتونین با مسافرای دیگه به صورت تیمی بازی کنین. خب برگشتیم همین لابی اصلی و از اینجا اومده بودیم. این دم ورودی میخوایم بریم به سمت باغ وحش. اینجا یه توضیح کوچیکی هم در مورد هتل بدم. هتل بلیز سال 2014 تأسیس شده، از اون موقع شروع به کار کرده و جورای هر سال بازسازی داشته. کلمه بلیز هم تو زبان یونانی به معنی پاپاتیا هست، همین گلای سفیدی که در واقع اینجا داریم میبینیم. در کل هتل 135,000 متر و 550 تا اتاق و ویلا داره. خب این باغ وحش هم مثل همه باغ وحش‌ها یه سری قوانین داره. efendim مثل همه باغ وحش‌ها یه سری قوانین داره. مثلا گفته که به حیوانات غذا ندین، نزدیک نشین، چیزی پرت نکنین، دوربین عکاسیتون فلش نزنه، سیگار تو این محوطه ممنوعه، با مایو نریم. مثلا یه سری قوانین داره دیگه. اینجا این قسمت باغ وحش مثل همه باغ وحشایی که هست یه سری قوانین واسه خودش داره. خب حیوانایی که اینجا هست توی این باغ وحش عکساشو اینجا زدن که چه چیزایی اینجا در واقع نگهداری میشه. اینجا مثلا راکون هست، اینجا چند مدل طاووس هست، چند جای مختلف من طاووس دیدم. انواع پرنده ها هستن، یک شامپانزه هست، یعنی یه جفت شامپانزه است و یه مدل دیگه هم میمون هستش که یکم کوچیکن. حالا از نزدیک میریم با هم میبینیم. اینجا حالا یک باغ وحشیه که حیوانات نگهداری میشه، ولی اینم میخوام اضافه کنم که این هتل فقط واسه نمایش
بخش حیوانات نیستش این باغ وحشه، اینجا نگهداری حیوانات هم هست. برای مثال واسه آتش سوزی که توی این قسمت آلانیا و یه قسمت‌هایی از بلک اتفاق افتاده بود، حیوانایی که اونجا آسیب دیده بودن یا محل زندگیشون خراب شده بود و اینجا آوردن و ازشون نگهداری کردن و مراقبت کردن ازشون. خب این باغ وحش قسمت اسب سواری هم داره که اینجا یه تعداد اسب هست، هم نژادهای مختلف هم سایزهای مختلف، که این قسمت البته به صورت اکستراست آموزش میدن اینجا، هم توی قسمتی که اینجا هست اسب سواری کنیم، هم داخل کتل یه قسمتی هستش که توی اونجاها هم در واقع با اسبا بچرخه. گفتم که اینجا زمینای بازی حرفه‌ای داره دوتا، یکیش اینجاست، یکیش هم اون ورش بغلشه که دوتا تیم اومده و اینجا دارن بازی میکنن. این زمینای بازی بزرگ به صورت اکستراست، یعنی وقتی تیم اینجا میاد هزینه زمینم ازشون گرفته میشه. اونجا هم بیننده نشستن، خانواده دارن نگاه میکنن. خب یکی دیگه از رستورانایی که گفتم واسه این ویلاها هستش اینجاست که با هم بریم داخل اونم ببینیم. اینم به صورت آلاکارت واسه این ویلاها به صورت رایگانه، چون رایگان استفاده کنن، ولی واسه مسافرایی که تو اتاقای دیگه هستن ویلا نیستن باید هزینه پرداخت کنن. اینجا همین رستوران بگونویلی که بهتون گفتم هستش. بگونویل هم اسم همین گل است، اسم همین گیاه هست که پره اینجا از اینا. این رستوران به صورت اکستراست، چون که آلاکارت، یه آلاکارت خیلی قشنگیه واسه یه تیپ اتاقهای ویلا رایگانه، واسه ویلاها رایگانه. بقیه در واقع اتاقا اگه بخوان از اینجا استفاده کنن باید هزینه پرداخت کنن.
اومدیم یک ویلا بهتون نشون بدیم که بین اتاق‌ها و ویلاها بهترین، یعنی لول بالاترینش اینه. البته یکی دیگه هم هستش که اونجا چون پر بود دقیقاً چسبیده به ساحل، دیگه مسافر داشتن توش. اینجا رو بهمون نشون دادن. شماره اتاقمون 6003، یک ویلای 3 اتاق خوابه 2 طبقه دوبلکس هستش. وقتی وارد میشیم اینجا پله هست که میره طبقه بالا، با هم میریم اینجا و اتو و میز اتو هست. یک اتاق اینجا داره و سالنش که با هم بریم از سالن شروع کنیم و اتاقا رو با هم خواهیم دید. اینجا سالن اصلیشه که اونجا یک میز ناهارخوری بزرگ داره. اینجا یک حالت آشپزخونه داره، دستگاه قهوه‌ای که جام هستش. اینجا مایکروفر داره، اجاق داره. دیگه مینی بار نیست، اینجا یک یخچال بزرگی داره، آبجو، شیر، انواع نوشیدنی غیر الکلی، یک شراب. اینا رو هر چقدر که استفاده کنیم بازم شارژ میکنن. فریزر داره که البته خالیه. مایکروفر گفتم. اینجا اجاق، کتری هست، دستگاه قهوه هست، انواع قهوه هم اینجا هست و روی این ویلاها در واقع نوشیدنی الکلی، اونجا آبجو هم دیدیم توی یخچال، ولی از این شیشه هم گذاشته میشه. حتی شیواز 18 ساله به صورت رایگان روی این اتاقا اینجوری شیشه گذاشته میشه. البته یک بار، یعنی اینو تموم کنین دوباره بهتون نمیده. و چند تا نوشیدنی دیگه اینا به صورت رایگان روی این ویلا هستش. اینجا یک سبد میوه گذاشته میشه. اینا واسه روز اول، روز ولکامه. آجیل دارم من اینجا میبینم، چند مدل آجیل و باقلوا هم اینجا گذاشته میشه. اینا واسه روز اول، یعنی ولکام اینجا گذاشته میشه که مسافرها میتونن استفاده کنن. این ویلاها استخر مخصوص خودشونو دارن، یعنی این استخر که هست مخصوص فقط این ویلاست، از جای دیگه استفاده نمیشه، اصلا راه نداره. و نکته خیلی مهمش، این استخره آب گرم هم میشه. در صورت نیاز شما میتونید مثلا نوروز اومدین اینجا رو آب، یعنی سیستم آب گرم داره، اگه بخواین آب گرم هم واسهتون انجام میدن. این قسمت هم واسه آفتاب گرفتن و نشستن و اینا در واقع هست. گفتم که یکی از اتاقا اینجاست که وقتی وارد میشیم یه سرویس بهداشتی اینجا داره و یک در واقع اتاق 2 تخته این طبقه است. 2 تا اتاق هم طبقه بالا هستش که با هم میریم و میبینیم. نکته جالبش که اونجا یه یخچال بزرگ بود جدا، اینجا داخل اتاق خودش مینی بار هم داره که بازم اینم پره. بازم امکانات داخل کمد که توی همه اتاقا دیدیم دیگه، حالا نیاز به تکرارش نیست. واسه خودش تلویزیون هم داره و یه اتاق تکمیل کامله. میام طبقه بالا، 2 تا اتاق دیگه هست. یکیش اینجاست. هر اتاق هم داخل خودش بازم سرویس بهداشتی داره. این هم تختاش و از هم جداست با یک سرویس بهداشتی بزرگ. و اینجا یک اتاقک لباس هست که سیل باکس هم داخل اونه. اینجا اتاق مستر دیگه، اتاق اصلی اینجاست که یک سرویس بهداشتی بزرگ داره که داخلش یک جکوزی هم داره. و خود اتاق که به این شکل دیگه، داخل اتاق به این شکل. گفتم همه اتاقا جداگانه مینی بار هم دارن. داخل این کمد اینجا هم بازم مینی بار هست که مینی بارش هم پره. اومدیم یه تیپ اتاق کاملیا بهتون نشون بدیم. 2402 شماره اتاقمونه. اینا از اتاقایی هستن که توی محوطن روبروی اون ویلاها بودن. طبقه ورودی هستیم، طبقات بالا هم از همین اتاقا هستش. شامل 2 تا اتاق و یک سرویس بهداشتی. وقتی وارد میشیم یک کمد بزرگ اینجا هست، یک سرویس بهداشتی بزرگ با یک وان و 2 تا اتاق که کنار هم هستن. این 2 تا اتاق، یکیش اتاق 2 تخته بزرگ هستش، یعنی دبل، و یکیش هم یک تخت تک نفر سینگل داره. یه دونه هم اینجا کاناپه هستش که اونم به عنوان تخت 4 میشه استفاده کرد. اینجا واسه اقامت 3 تا بزرگسال و یک کودک مساعد هستش. داخل مینی بار این اتاقم بازم آبجو گذاشته میشه، نوشابه گذاشته میشه، چوب شور و 2 تا شکلات و آب میوه من دارم میبینم. اینجا کتری، چای و قهوه هم هستش که بازم جزو خدمات میتونین استفاده کنین. اگه تموم شد استفاده کردین بازم بهتون میگم.
جاسپین لیک هاوس. شماره اتاقمون 3105. اینجا 2 تا اتاق بغل همه، اتاقای کاملا جدا هست، ولی شما میتونید 2 تاشون هم بگیرین به عنوان فامیلی استفاده کنید، اون در اصلی رو ببرید. واسه همین اینجا ببینید اینجا نوشته 3105. وقتی وارد میشین 2 تا در هست، هر کدوم در جدایی داره. 3105 1، 3105 2. ما 3105 1 رو اومدیم ببینیم. وقتی وارد میشین اینجا یه سرویس بهداشتی هست، الان برمیگردیم میبینیم اینجا چند تا کمد هست و خود اتاق. این اتاق 45 متره و واسه اقامت 2 به اضافه 2، یعنی 2 تا بزرگسال با 2 تا کودک مساعد هست. از همین اتاق، از همین تیپ اتاق طبقه بالای اینجا هم هست، فقط فرقش اینه که اونا پول ویو میشن، منظرشون رو به این استخره است. اینا سوویماپ هستن، یعنی طبقات پایین از اینجا راه دارن به این استخره که اینجا واسه این قسمت ویلاها هستش. داخل این تیپ اتاق‌ها اینجا ماکسی بار هست، پسته من دارم میبینم، بادوم دارم میبینم، فندق هست، بادوم زمینی هست، پاستیل هست، یه بیسکویت هست. فقط واسه روز اول گذاشته میشه. ولی مینی باری که اینجا هست، این مینی بار هر روز شارژ میشه، ولی این قسمت بالا گفتم فقط روز اول شارژ میشه. و مینی بارش هم که نوشیدنی الکلی، آبجو هست و نوشابه و بازم اینجا چند تا شکلات و چوبشور گذاشته میشه که جزو خدمات میتونین استفاده کنین. دستگاه‌های قهوه حرفه‌ای اینجا هست با مارک شیلر، اگه اشتباه نکنم مارک آلمانیه. دستگاهش اینجاست، خود قهوه هم اینجاست. بازم این قسمت‌ها اگه استفاده کنین واسهتون میارن. اینجا کمد هست که داخل این کمد بالشت اضافه هست، از این دمپایی‌های حوله‌ای هستش که واسه در واقع داخل اتاق و بعد همون بعد دوش میتونین استفاده کنین. داخل اینجا میز اتو هست، خود اتو اون طبقه پایین هست، 2 تا تنپوش هست و سیو باکس. بازم توی همه هتل‌ها توضیح دادیم که این پلاستیک و این لیست واسه خوشرویی که به صورت اکستراست. شما هر چی رو بخواید تیک می‌زنین، داخل اون پلاستیک می‌ذارین، داخل اتاق که بذارین واسه تمیز کردن به اتاقتون میان، اونو میبرن، خوشرویی خدماتشو میده، بعد روی اتاقتون شارژ میشه و روز آخر ازتون میخواد. این باکس و اینم پاشنکشه که اینم جزو خدمات هتل هستش. و اما سرویس بهداشتی رو با هم ببینیم. داخل سرویس بهداشتی این مدل اتاقا هم یه دونه وان هست به این شکل که داخل وانم 2 تا لیف دارم میبینم. از اینجا حوله گذاشته میشه، اگه بخواین هر روز تعویض میکنم براتون. اینجا شونه گذاشته میشه، مسواک و خمیر دندون هست. اینجا خمیر ریش و ژیلت هستش، بازم اینا تموم بشه یا بخواین هر روز بهتون داده میشه. مسواک و خمیر دندون 2 تاست. دستمال کاغذی هست، پد واسه پاک کردن آرایش، گوش پاک کن، سوهان و از این کاورای مو هست. تعدادی هم اینجا شامپو سر و بدن اینجا هستش که میتونین از این هم استفاده کنید. خب اومدیم اتاق استاندارد بهتون نشون بدیم. 1525 شماره اتاقمون توی ساختمون اصلی طبقه 5 هستیم. این ساختمون اصلی 6 طبقه است و 300 تا از 550 تا اتاق کلی توی این ساختمونه. اینجا وقتی وارد میشیم کمد هست، سرویس بهداشتی هست که بهتون نشون میدیم و اتاق اصلی. این اتاقی که اومدیم اتاق سی ویو و طبقه 5 هستیم، واسه همین یک ویو خیلی خوبی داره. من همین اول خواستم بگم چون این هتل اتاقهای لند ویو دارن که اونا این منظره رو ندارن دیگه. در جریان باشین اگه اتاق سی ویو میخواین، چون اختلاف قیمت داره، حتما باید رزرو سی ویو بکنید، درخواست سی ویو بکنید. هزینه اضافه رو در واقع اون آژانس میگیره و رزرو سی ویو واسهتون میده. این اتاقی که اومدیم 2 تا تخت تک نفره داره که اینا قابلیت اینو داره که به هم بچسبه، کاور روش عوض بشه و تبدیل به یک تخت دبل بشه. ولی تخت‌های دبل کامل هم هستش که اونا هم دقیقاً مثل همینه، یعنی مشکلی نداره. داخل اتاق کتری داره، چای و قهوه اینجا هست و مینی بار که داخل اینجاست. داخل مینی بارش هم نوشیدنی الکلی 2 تا آبجو دارم میبینم، چوبشور دارم میبینم، آب میوه هست از این قوطیا، کیک هست، 2 تا شکلات دارم میبینم،
آب، اسپرایت، کلا و نوشیدنی انرژیزا هم دارم اینجا میبینم. و اما سرویس بهداشتی این اتاق وان داره. یک سری اتاقا هم هستن که وانشون حذف شدن، فقط دوشه. اینجا شونه گذاشته میشه، اینجا مسواک و خمیر دندون گذاشته میشه، اینجا نخسوزن و سوهان دارم میبینم، خمیر ریش و ژیلت اینجا هست، مسواک 2 تاست و اینجا یه هم از این صابونا هستش که جزو خدمات میتونین استفاده کنین. تعدادی هم اینجا شامپوی سر و شامپوی بدن هم اینجا هست که میتونین استفاده کنین. و اما داخل کمدش 2 تا تنپوش گذاشته میشه، سیو باکس هست، یه دونه بالشت اضافه هست که سیو باکس هم جزو خدمات هتله و اینور 2 تا دمپایی حوله‌ای، پاشنکش، واکس و لیست خشکشویی که به صورت اکستراست. اومدیم بهتون اتاق جونیور سویت رو نشون بدیم. 15 شماره اتاقمونه، طبقه 5 هستیم. وقتی وارد میشیم اینجا یک سرویس بهداشتی بزرگ هست، تعدادی کمد هست که بهتون نشون میدیم با دیتای و خود اتاق که داخلش یک تخت دبل بزرگ و یک حالت سویت دیگه، یک حالت سالن اینجا هستش. اینجا 35 متره و واسه اقامت 2 به اضافه 1 و یا 3 به اضافه 1 حتی مساعد هستش. اینجا به عنوان سی ویو مستقیم نیستش ولی سایت سی ویو میشه بهش گفت. گفتم این هتل هم سی ویو داره، هم سایت سی ویو داره، هم لند ویو داره. وقتی دارین رزرو میکنین به این دقت کنین که اون چیزی که میخواین رزرو بشه که بعدا به مشکل نخورید، چون قیمت ها متفاوت. این رو به هتل بغلیه و از بغل هم دریا رو میبینه، بهش میگن سایت سی ویو. داخل این اتاق هم مینی بار هست اینجا دیگه، چون مثل همون مینی بار با اتاقای قبلیه زیاد وارد دیتای نمیشیم. از نظر نوشیدنی همونه. سرویس بهداشتیش هم بازم یک وانی داره با یک کابین دوش جدا و همون امکاناتی که توی اتاق قبلی هم گفتم بودن همونا اینجا هم هستش. فقط اینجا اضافه بر در واقع اتاق استاندارد این وان هست، یک کابین دوش هم پشت در هستش. روبروی سرویس بهداشتی هم اینجا 2 تا کمد هستش که بازم 2 تا تنپوش میبینم من اینجا، یه دونه بالشت اضافه هست. این برش هم بازم سیو باکس، لیست خشکشویی، واکس، پاشنکش و 2 تا هم اینجا دمپای حوله‌ای هستش. خب اومدیم اتاق فامیلی رو بهتون نشون بدیم. 15 شماره اتاقمونه، طبقه 5 هستیم. وارد اتاق که میشیم سرویس بهداشتی و کمد هستش که بهتون نشون میدیم. شامل 2 تا اتاقه، بین 40 الی 45 متر. نسبت به معماری هتل ممکنه که فرمش یکم متفاوت و سایزش در واقع 5 متر متفاوت باشه. وقتی وارد میشیم یه دونه اتاق هستش که 2 تا تخت 1 نفره هست، اتاق بچه‌ها بهش بگیم در واقع، و یه اتاق دیگه هستش که داخلش یک تخت دبل بزرگ هست که اینجا رو میشه گفت اتاق والدین. و مینی بارش هم به این شکلی که نوشیدنی‌ها مثل همون اتاق قبلی که با هم دیدیم. اتاقای فامیلی 2 تا مینی بار دارن، یکیش تو اون اتاق بود، یکی هم توی این اتاق هست. 2 تاش هم عین همه امکاناتی که دارن. توی این هتل توی مینی بارا آبجو هم گذاشته میشه، حتی شکلات هم هست. در مورد اون شراب و بشقاب میوه‌ای که اینجا میذارن من الان پرسیدم. این شراب و این بشقاب میوه مخصوص این شوروم هستش، یعنی حالت نرمال گذاشته نمیشه، فقط توی اتاقهای ویلا گذاشته میشه. توی اون یکی اتاقای نرمال استاندارد فامیلی و سویت گذاشته نمیشه. میخواستم تاکید کنم، منظور توی ویدیو ببینین بگین که حتما باید توی اتاق باشه، این نیستش. و منظره سایت سی ویویی که این اتاق داره، من یه بار دیگه اینو تکرار میکنم، اتاقهایی که توی این هتل هستش سی ویو، سایت سی ویو و لند ویو دارن و چون اختلاف قیمت دارن شما نسبت به
ویویی که میخواین باید درخواستتون با اون شکل بیاد به هتل، یعنی اختلاف قیمتش رو باید پرداخت کنید. سرویس بهداشتیش هم مثل همون اتاق قبلی که با هم دیدیم، امکاناتش داخل اونجا هم با هم ببینید. خب دوستان عزیزم، امروز اومده بودیم هتل بلیس دلوکس تو منطقه بلک آنتالیا. هتل از نظر کیفیت غذایی در سطح خوبی قرار داره. ما خودمون ناهار رو توی رستوران اصلی خوردیم. از قسمت گوشتی و مرغی هتل استفاده کردیم. کیفیت و پخت خیلی خوبی داشت. از نظر نوشیدنی توی بار اصلی و در واقع همه بارها تنوع نوشیدنی بالا داشت. از برندهای معروف و بین‌المللی دنیا چند مدل نوشیدنی رو به صورت رایگان جزو خدماتش ارائه میده. هتل یک پارکابی بزرگی داره و نکته مثبتش اینه که توی فصل زمستون و نوروز هوا که خنک میشه، پارکابی به صورت آب گرم کار میکنه، هم بزرگسالان و هم روبروی اون پارکابی بچه‌ها و کوچولوها، و از نظر پارکابی امتیاز خوبی میگیره. یکی از متفاوت‌ترین خصوصیات این هتل دارا بودن یک باغ وحش بزرگه که بین هتل‌های آنتالیا که چند تا از این هتل‌ها فقط باغ وحش دارن، بزرگترین و پرتنوع‌ترین باغ وحش رو این هتل داشت. در کل رفتار پرسنل هم خیلی خوب بود. کانسپت کلی هتل هم به صورت خانوادگی هست ولی واسه زوج‌ها هم برنامه و اکتیویتی داره. از نظر لوکیشنی هتل تو منطقه بلک هستش و دسترسی راحتی به مرکز شهر و مراکز خریدی که داخل شهر آنتالیا هستش رو نداره. نکات منفی ما توی هتل توی این تایمی که بودیم ندیدیم، ولی اگه شما قبلا توی این هتل اقامت داشتین و نکات منفی دیدین، حتما توی قسمت کامنت ها واسه ما بنویسید. دوستان اصرار دارن که در مورد قیمت هتل ها هم داخل در واقع ویدیوها توضیح بدیم، چون قیمت هتل ها نسبت به تعداد نفرات تاریخ متفاوت هستش. میتونین از طریق دایرکت پیج اینستاگرام با ما در ارتباط باشین و نسبت به شرایط و تعداد نفرات خودتون قیمت دقیق رو از ما بگیرید. از شرکت منوتو تور تشکر میکنم. هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم و از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. تا یه ویدیو دیگه و یه هتل دیگه، خدا